با درود به شما همراهان گرامی. در ویدیو اول از مولکول‌های زیستی به مطالعه کربوهیدرات‌ها پرداختیم. این ویدیو دوم از مولکول‌های زیستی است که لیپیدها را تقدیم حضورتان می‌کنم. در این ویدیو شما با لیپیدها، نقش لیپیدها در دنیای زنده، تریگلیسیریدها، انواع اسیدهای چرب، فسفولیپیدها، استروئیدها، کلسترول و موم آشنا می‌شوید. تا پایان ویدیو با ما باشید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب به ویدیو را فراموش نفرمایید. لیپیدها دومین گروه از بیومولکول‌ها هستند که ویژگی مهم همه این ترکیبات آبگریز بودن آنهاست، ولی در حلال‌های غیر قطبی معلول هستند. در ساختار این مولکول‌ها علاوه بر سه عنصر کربن، هیدروژن و اکسیژن، نیتروژن و فسفر هم دیده می‌شود. نقش لیپیدها در دنیای زنده: شرکت در ساختار غشای سلول. غشای پلاسمایی از دو لایه فسفولیپید که اسیدهای چرب آن روبروی هم و گلیسرول‌ها دور از هم تشکیل شده است که البته در آن مواد عالی دیگری مانند پروتئین‌ها و کربوهیدرات‌ها هم دیده می‌شوند. در غشای سلول‌های جانوری لیپید دیگری به نام کلسترول نیز دیده می‌شود. نقش دوم عایق بودن در زیر پوست است. این موضوع برای جانورانی که در مناطق سردسیر زندگی می‌کنند مثل قطب‌ها اهمیت زیادی دارد، چرا که جلوی نفوذ سرما به بدن را می‌گیرد. 3. در ساختار بعضی از هورمون‌ها شرکت دارند. برای مثال هورمون‌های جنسی مانند تستوسترون در مردان، استروژن و پروژسترون در زنان از استروئید ساخته شدند. علاوه بر اینها هورمون‌های کورتیزول و آلدوسترون هم از استروئیدها ساخته شدند. این هورمون‌ها بر غده فوکولیوی ترشح می‌شوند. 4. بافت چربی مهمترین منبع ذخیره و تولید انرژی در بدن است. غذای اضافه در بدن به تریگلیسیرید تبدیل شده و در بافت‌های چربی بدن ذخیره می‌شوند. هنگامی که بدن نیاز به انرژی داشته باشد از آن استفاده می‌کند. وقتی 1 گرم چربی در بدن می‌سوزد 9 کیلوکالری انرژی تولید می‌کند، ولی 1 گرم قند یا پروتئین 4 کیلوکالری انرژی تولید می‌کند. 5. در اطراف برخی از اندام‌ها نقش ضربه‌گیر دارند و از آنها محافظت می‌کند. برای مثال دور اندام‌های حساس بدن مانند کلیه‌ها و قلب را لایه‌ای از چربی گرفته و آنها را در برابر صدمات احتمالی محافظت می‌کند. البته علاوه بر اینها لیپیدها نقش‌های دیگری هم در بدن بر عهده دارند. برای مثال به جذب ویتامین‌های محلول در چربی کمک می‌کنند و یا در تأمین ویتامین دی بدن نقش ایفا می‌کنند. تقسیم بندی لیپیدها: در یک تقسیم بندی ساده میتوان لیپیدها را به 4 گروه تقسیم کرد. ا. تریگلیسیریدها، ب. فسفولیپیدها، ج. استروئیدها، د. مومها. تریگلیسیریدها معروفترین لیپید تریگلیسیرید است که از 3 مولکول اسید چرب و 1 مولکول گلیسرول تشکیل شده است. تریگلیسیریدها بر 2 نوعند. 1. تریگلیسیرید همگن. در این تریگلیسیرید 3 اسید چرب به کار رفته یکسان است. 2. تریگلیسیرید ناهمگن. در این تریگلیسیرید 3 اسید چرب به کار رفته یکسان نیستند. گلیسرول و اسیدهای چرب. گلیسرول یک ترکیب عالی است که در فرمول شیمیایی آن 3 عامل الکلی وجود دارد. اسیدهای چرب اجزای اصلی لیپیدها و روغن هاست. زنجیره بلند هیدروکربنی با 1 یا تعداد بیشتری گروه‌های کربوکسیل می باشد. این ترکیبات بر اساس تعداد پیوندها که بین اتم‌های کربن وجود دارد به 2 گروه تقسیم می شود. 1. اسیدهای چرب اشباع نشده یا سیر نشده. در زنجیره هیدروکربنی این اسیدهای چرب حداقل 1 پیوند دوگانه وجود دارد که این پیوند دوگانه سبب خمیدگی زنجیره می شود. 2. اسیدهای چرب اشباع شده. در زنجیره هیدروکربنی آنها پیوند دوگانه‌ای وجود ندارد. اسیدهای چرب اشباع نشده با هیدروژناسیون به اسیدهای چرب اشباع شده تبدیل می شود. لازم به ذکر است که در چربی‌ها هرچه تعداد پیوندهای دوگانه بیشتر باشد یا مقدار اسیدهای چرب اشباع نشده بیشتر استفاده شده باشد، آن چربی مایع‌تر و گوارش آن آسان‌تر خواهد بود.
تریگلیسیرید از نمای نزدیک. تریگلیسیرید از یک مولکول گلیسرول و 3 مولکول اسید چرب با سنتز آبدهی به وجود می آید. هر مولکول اسید چرب به یک عامل هیدروکسید گلیسرول وصل و یک مولکول آب خارج می شود و بین آنها پیوند کوالنسی تشکیل می شود که به آن پیوند استری می گویند. فسفولیپید. اگر در تریگلیسیرید به جای یکی از اسیدهای چرب یک گروه فسفات قرار بگیرد، فسفولیپید تولید می شود. بیشترین ماده تشکیل دهنده غشاهای سلولی فسفولیپید است. اسیدهای چرب به کار رفته در فسفولیپید ممکن است سیر شده یا سیر نشده باشد. استروئیدها. معروفترین استروئید کلسترول است که در غشای سلولهای جانوری یافت می شود. این ماده در زیر پوست انسان در مقابل نور خورشید به ویتامین دی تبدیل می شود. این مولکول از 3 حلقه 6 ضلعی، یک حلقه 5 ضلعی و یک زنجیره هیدروکربنی ساخته شده است. این ماده به 2 شکل کلسترول خوب یا HDL و کلسترول بد یا LDL در بدن شناخته می شود که افزایش کلسترول بد سبب می شود که این ماده در دیواری رگ‌ها رسوب کرده و احتمال ابتلا به بیماری‌های قلبی و عروقی را بالا ببرد. اضافه وزن، عدم فعالیت بدنی، رژیم غذایی ناسالم، مصرف دخانیات، ابتلا به دیابت و کمکاری غده تیروئید می تواند سبب افزایش کلسترول بد شود. مومها یک نوع لیپید هستند و از واحدهای بلند اسید چرب و الکل تشکیل شده‌اند. این مواد در آب و الکل غیر محلول هستند. شما با موم کندوی زنبور عسل آشنا هستید، ولی تنوع مومها بسیار زیاد است. در کل می توان آنها را به 4 گروه تقسیم کرد که عبارتند از مومهای عسلی، نفتی، گیاهی و مصنوعی. مومهای گیاهی در مواد ترشح شده از برگ‌های درختان دیده می شود. خب عزیزان، به این ترتیب موضوع لیپیدها هم در اینجا به پایان رسید. بحث پروتئین ها و نوکلئیک اسیدها در ویدیو سوم به صورت جداگانه ارائه شده است که توصیه میکنم حتما ببینید، بسیار مهم است. به کانال سبا سر بزنید به امید روزی که همه دانش آموزان با کمترین هزینه بهترین آموزش را ببینند. آدرس ما سبا چنل بان. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب به ویدیو رو فراموش نفرمایید. سلامت سرافراز باشید. در پناه حق. بدرود تا ویدیو سوم.